اکثریتش انگلیسی است. بسیاری حد از نصف زیاد انگلیسیه. So we will talk about it که چرا مهم است you should have your local content. پس از این صحبت هم میکنیم که شما این مسلک کار میکنین ضرور نیست که تمام کامپیوتر ساینس باشه. آینده شماست تکنولوژی یا چقدر شما استفاده میکنین یا این نسل که استفاده میکنن دیگر قرار نبود و بعدا شاید این استعمال بیشتر شود. بسیار کان شاید سافتویر دیولپمنت کار کنین در وبسایت است یا فیزیکلی you may generate tools با استفاده از این تکنولوژی استفاده شود. We will talk about it. پس یک بحث دیگه بسیار مهم است که ما اگر بخوایم که از تکنولوژی استفاده کنیم چرا باید انگلیسی یاد بگیریم. These are two separate things. یه مثال اگه شخص بخواهد که بهتر از وسایل تکنولوژی استفاده کنه باید لسان دیگه یاد گرفته باشن. And this is one of the key discussion یا key point که we will try to raise it. و این سبب از این هم میشه که ما یک بحث دیجیتال دیواید هم داریم. و این هم یک کلانترین دلیلش همین است که ما کسی که در لسان بلد نباشه نمیتونه از تکنولوژی زیاد استفاده کنه. We will talk about the statistics, challenges, needs, way forward, plus these issues, plus we will also hear from you. شما چی نظر دارین؟ اول it's a very basic question. چند نفر کان فیسبوک داره؟ این کسی که دست بالا نکرده وان داره نمیفهم یا به نام دیگه ساخته این بحث است که به نام دیگه نفر ساخته یا نام ساخته هیچ معلوم نمیشه. Okay. How many of you have Twitter account? Twitter account. Okay, excellent. And how many of you have TikTok account? Okay. Instagram چند نفر داره؟ نه کار نیست کنتون. Okay. In social media, which one do you use the most? اگر به نظرتان عمومی فکر کنین زیادترین وقتان کی چی میگیره؟ No, leave the messengers out. بس بعدا فیسبوک دیگه اینستاگرام تلگرام تلگرام عموما یک بحث است که میگه مالک سوال شد میگه به اساس میدیمی که استفاده میشه عمر آدم هم معلوم میشه. کسایی که پیروزهیر است مثل ما زیادتر توییتر و فیسبوک استفاده میکنن و کسایی که نو جواناست عموما در تیک تاک و اینستاگرام زیاد داخل اسنپ چارت است. For example, you also use this one. Okay, how many of you have blogs? Blogs کی داره؟ Excellent. Excellent. دیگه بلاگ اوکی شما درباره چی نوشته میکنید؟ موضوعات Excellent. و چه وقت میشه که بلاگ داره؟ تقریبا چیزی کمی خب بسیار خوب. و دلیل انگیزش چرا شروع کنید؟ خاطر که شریک بسید معلومات کنم به دیگران. در کدام لسان است؟ انگلیسی است؟ بله. اوکی. شما بلاگ دارید. And what do you write about? معمولاً هدف این بوده که موضوعات مرتبط با اپلیکیشن یعنی نوعیت استفاده با این چیزا و کلاً different kind of topics خب بسیار خوب است. در انگلیسی است؟ نه فارسی. Excellent. Very good. خالقی صاحب. من دو بلاگ دارم. صحیح. یکیش درباره همین نتورکینگ فیلد است. موضوعات مختلف میشن میتونیم زبان انگلیسی است. و یک بلاگ دیگه است او به زبان دریس و او در کننده موضوعات اجتماعی است. خب تاسو هم لرئ. مهرباني. ما تقریبا نن لاس کاله مخکې پیل کړی متاسفانه چې ډېر مې مخې ته رانه وړست اول ځل لپاره په انګلیسي کې ما پیل وکړ حالانکه زه په دې نه پوهېدم چې د خپلې ژبې ارزښت څومره وي چې سړی باندې وکړي کله چې په لوکل کانټینټ بحث دلته راغلی دی په لوکل کانټینټ مسایلو باندې پوه شوم بیا ما د بلاګ تر څنګ له یو بل ویب سایټ سره همکاري پیل کړه چې هغوی ته مې په پښتو کې کانټینټ ورکول او تقریبا تر اوسه پورې تر 22 پورې لیکنې ما هغوی ته ورکړې دي. Okay, anyone else?
So the key point I'm trying to raise is, if you look at the Facebook, everyone have a Facebook account. Then if you go to the Twitter, Facebook, Twitter, then you have a list of people there, and then you go as move forward to the blog. Then we have, for example, if you have 40 people here, then only 4 have a web blog. من نمیگم که خوب است یا بد است، اما in a personal growth وبلاگ نوشتن it helps a lot in your career. بسیار زیاد کمک میکنه. And this is something که throughout the process شما خودتان هم یاد میگیرین و یک نفر دیگه که از محتویات شما استفاده میکنه یاد میگیره. و دیگه ما بحث دیگه هم میکنیم که وقتی که ما از کانتنت بحث میکنیم، کانتنت تنها نیست که تکچوال باشه. مثال تیک تاک بحث کردیم. In those cases you generate a lot of videos. یا مثال امروز بحث انتخابات است، بحث پارلمان است، یا خود پانتونتون بسیار موضوعات شاید بخیزه. Just a simple tweet, just a message can play a huge role. مثال دیگهش بحثی در عرب که مثال انقلابات و تحرکاتی که آمد 5 سال قبل، یکی از کلانترین ساحی که تانستن که تحرکات زیاد حرکت بده یا فعال نگاه کنه، those were Twitters. یا مثال فیسبوک رو یک حد باز تانستن کنترل کنه، اما تویتر بود، یا تلگرام است مثال ایران زیاد رول داره و یک دلیلش که you can bypass certain protocols کنترل کردنش. In the local content we talk about it، تنها نیست که مثال ما بتانیم که در زبانهای محلی خود صحبت کنیم، میتونه انگلیسی باشه اما ریزن زر لوکل. مثال مامورین دولت است، کلشان که ببینین اگر در زبانهای محلی پشتو دری صحبت کنه، اکثریتش اشتباه املایی داره اما در انگلیسی میکنه. این ما مشکل صحیح است که this is not our language but the content دی سوژهش محلی است، یک خبر یک کاری که میکنه. Okay, let me ask another questions. All of you have a mobile phones, right? کستمر کیر زنگ زدین بر شرکتی که باشه. چندین شما با امرای کستمر کیرشان در ارتباط شدین؟ Okay. And which language support they had? انگلیسی داری پشتو. Okay. Anyone else? سه زبان. فارسی زبان. در قانون اساسی چند زبان است؟ 2 زبان. 2 زبان ملی است. دیگر زبان محلی چند است؟ یاد است. در قانون چند زبان است؟ لیست فوکس نید. زیاد است. من فکر کنم 30 چند رو هست. در یونسکو میگه در افغانستان 36 زبان است و کل قانون اساسی 7 زبان ذکر کرده، ترکمنی، بلوچی و نورستانی ازبکی است. حالا سوال این است که وقتی که به تلکام لایسنسی نشنل کریر داده میشه، یک نفر از مثال در فاریاب است، اون شخص بیسواد است، انفورچونت یک دهقان است بیچاره، وقتی گو امرای تلفن خود یا سیم کارت خود مشکل داره و مجبور که به تلفن زنگ میزنه، یا دری بفهمه یا پشتو بفهمه یا انگلیسی بفهمه، مشکلش حل نمیشه. این مجبور است که یک لسان دیگه را باید یاد بگیره تا بتونه هم سرویسی که مردم عرضه میکنه از باید استفاده کنه. یا اگر شما به دولت میرید، در هر مثال در مزار شریف کس میره، در بلوچستان میره، او شخص مجبور است دیگه 2 لسان باید دریزه نشته. وقتی دولت تکس میگیره یا شرکت‌های مخابراتی وقتی که چارج میکنه، این خوب بازپرسان نمیکنه که ازبک است، تاجیک است، پیسه از کل میزنه، حتی که بحث دوستی هم میاد، زنگ صدایش نمیاد، تلفن کوالیتی اف سرویس تا کدام خط میاد. این بحث ما امروز اطراح کردیم، we raise this point with them. و باز هم با من بحث میکنیم، ما این پلان داریم، این پلان داریم، کار کنیم، که چه خلاص شده، هیچ گپی نیست. نه چند عکسای فیسبوک میبره، کلی مردم عکس است که مثال دو عکس خوب معلوم شود، nothing happens. One of the reasons why we are raising these issues here، اولاد خود مقصد یک نفر به مکتب روان میکنه، 5 ساله است، 4 ساله است. او بیچاره قبل از اینکه یک چیز یاد بگیره باید یک لسان یاد بگیره که لسان اکثریت باشه. And then they try to learn something. در اول صنف نقص میکنه. کسی که زبان مادریش زبانی باشه که در اون صنف یا در اون مکتب یا در اون ساحه مروج است رو باید کنه.
So our key point here when we are trying to raise is از نقطه نظر content local content است که چه قسم میتونه که it plays role. Content هم از نقطه نظر محتویات میشه هم از نقطه نظر دیتا است. دیتا for example emails. We all you have an email account for Android که باشه حتما Gmail هم داریم. This data it goes to another country از اینجا pass out میشه دیگه میآید. یا مثال advertisement است. When you utilize a certain service cookies یا advertisement یا دیگه چیزی که استفاده میشه و اساس ازی به شما یک recommendations میاد پیشنهاداتی که this is how you should use it. The key question here is that who owns that data? If you're using a local data and if you for example let's put it this way به نظرتان دیتایی که شما جنریت میکنین مثال سوشال میدیا استفاده میکنین ملکیت ایزی رو به کی داشته باشه؟ Okay. How many of you say it should be owned by you, the person? Okay, how many of you say it should be owned by the government? How many of you say it should be owned by the company who's giving you a service? Okay, so there is one theory or one kind of a thinking that, let's put it this way. Facebook شما استفاده میکنین فایده فیسبوک چی است؟ سرورها رو مانده مثال 3 میلیون 2 میلیارد نفر از استفاده میکنن مصارفش میاد خدمت آن مفت ارزان میکنن فایده خود فیسبوک چی است این کلش؟ یکی از فواید از اون میتونیم بگیم که ادورتایزی که مثلا کمپنیا برای پول میدن به فیسبوک و فورس میکنه که ما باید ببینیم یک درک واحد از این میشه و فکر کنم که بخشی هم از واحد از او از فروش دیتای ما را که به فروش میرسانه کمپنی فیسبوک مثلا مخفیانه یا گوگل دیتای ما را به فروش میرسانه یا به سازمان های استخباراتی یا به دیگه ارگان ها نهادهای دیگه و یا بعضی فروش استاتیستیک هایی که فیسبوک میکنه مثلا به کابل زلزله میشه یا اینطوری میشه بازو میای میبینه مثلا مارک سلف میگه چه مانون بازو به سازمان هایی که مثلا مربوط به زلزله یا میشه اگر بتانه بفروشه یا درک آیدات کرده زیاد شکر دو نظر دیگه بفرمایید. خب یک نظر که وجود داره تو راست که ما در فیسبوک هستیم مایس کاستمر اونجا نیستیم ما خود ما پروداکت هستیم ادورتایزمنت که میشه یعنی ما را با فروش میرسن همین اطلاعاتی که از ما دارن همین ریکامندیشنز هم نمیخواد شده صحیح اکسلنت third party applications که به ما پروواید میکنن از اونا هم یا میداشته باشن گیم هایی که از طریق فیسبوک بازی میکنیم یا از چیزی صحیح دیگه Okay, the key thing, even there is like research as Wamigan, those 5 companies we have, the big companies in the world, Facebook, Apple, Google. Your guess these are the 5 biggest advertisement firms in the world. Sahiyas, Wasilish Technologies, Amma, they're the biggest advertisers or advertisement firms in the world. And you provide your data for them to make money. Now there is a pros and cons to everything. If you don't provide your data, will you be using their service? Or are you ready, for example, you do not even provide your data, well, the service harm looks at it. The questions of privacy is changing nowadays. is سوال privacy به این معنا نیست که مثال شما بتانین روی چیز استفاده نکنین. privacy برای کسایی که 10 سال 20 سال یا 30 سال قبل یک مثال داشت today it's different and probably next 20-30 years it will be different. ما هدف ماست است وقتی که شما دیتا رو برشان پروواید میکنید you don't own that data. Even in some cases online protection for children and women, this is a huge discussion that whatever you post online irrespective حتی که Gmail هم باشه you don't own that data. Die مردم که هر چقدر بگویی که your email is secure, for example, I personally seen it که مردم واتساپ چنلش هک شده
So this is just an advertisement kind of a gimmick that they say we are using this and we are using these things. It's a huge problem today that your data is not yours anymore. Now there is another question that what makes you or تا کدام شما خود راحت احساس میکنید این بحث جداست. یک نفر از شاید که هیچ دقیقی گپ نباشد. Some maybe take it too personal, some maybe consider it. For example کسایی هستند که زیاد توجه کار دارند که یک چیزی بنویسن یا کسایی که در مسلک باشند شاید از تلفن بسیار بد میبرند. هر وقتی که زنگ میآید برشان فکر میکنه که وقت مضایع میشه. یا شاید یک نفر دیگه باشه که کلی وظیفه شاید همین در سوشال میدیا باشه که کار میکنه. So it's a huge broader area that we cannot talk about it, or we cannot say one solution fit for all. Key point here is that you yourself is a product. وقتی شما یکی از کلانترین دلیلی که مردم فیسبوک استفاده میکنن میگه everyone is there. دوستای ما در اونجا هست، اگر فیسبوک ندارین کسی که در فیسبوک پوست کرده یا در مسیج پوست کرده و خود از مسئولیت خلاص کرده. ولی زنگ نیست که کس پر زنگ مسیج روان کرده، مسیج مثال در گروه 50 نفر است، این فکر میکنه که کلشان باید خبر باشه. If you are out of the loop, you are the one to be responsible for it. Now از نقطه نظر globally ما ببینیم this graph shows that the percentage of websites using various content language. لسانایی که در وبسایت هست this is for them. This is the population, online population که چقدر مردم online هست. Estimated number of first language speakers worldwide in 17. So if you look at it, almost 53%, the بعضی research ها 54%, some put it 56% is English. And these are the other languages. If you look at it from percentage of Chinese, so this should be the most common language here, but the English is one of the main language online. We have, for example, German, Russian. This is usually changing places because Russia is now trying to have more content online, Germans too. Then you have French, Portuguese. So if you look at it, all of them are westernized, Western languages, European, Anglo-Saxon languages. Okay, let's raise this question. What do you think, why اکثریت محتوات در رسانه‌های انگلیسی یا غربی است، انگلیسی و اروپایی هست؟ دلیلش به نظرتان شاید چی باشه؟ به نظر من دلیلش است چون ما ایجاد کننده خود تکنولوژی هستند. یعنی زیادتر تکنولوژی ابتکارات نوویشن که صورت گرفته زیادتر در کشورهای US بوده و کشورهای اروپایی بوده. از اون خاطر بدگه ای که اگر یک چیز یک جنبه استعمارگری را مد نظر بگیریم چون زیادتر کشورها زیر استعمار بوده و هم زبان خود قسما بالای اینا فهمید کردن و حالا اونا قسم فکر میکنن که مثل که زبان خودشون کرده زبان انگلیش برشون بسیار امپورتنت شده و به نظر من میتون جنوب میتونه باشد. Very valid point. Yes. دلیل مهم دیگه ایش کنه باشه انگلیسی یک اینترنشنال لنگویج است که کل مردم میتونن به غیر از اینکه زبان مخاطب خود بگیرن انگلیسی را یاد بگیرن میتونن کمیونیکیت کنن. صحیح. اکسلنت. برداشت. نظر دیگه. نظرم انگلیسی زبان علمه فعلا. یعنی تمام محتویات علمی و تحقیقاتی اگر ما کار داشته باشیم خیلی کم میتونیم به زبانهای محلی خودمون وارد آنلاین بتونیم سرچ کنیم. صحیح. و این باعث شده که انگلیسی مهمتر بشه. It's a different dynamic discussion. یک دلیل خودتر که شما گفتین کسایی که مخترع هستند و اکثریتشان محتویات انگلیسی را زیادتر آنلاین میندازند. اما باز the other aspect of it که میگه 70% 75% محتویات انگلیسی آنلاین که ما داریم از طریق این دو است. این دو some kind of have played a role into it. Even جایزه نوبل که اقتصاد امسال داده شد دو نفر هم این US در امریکا زندگی میکنن. So you have a lot of migration here. دیگه okay, there is a second question. به نظرتان 20 سال آینده یا 30 سال آینده در این لسانا فکر میکنین که کدامش زیادتر شاید باشه یا همین انگلیسی میمانه؟ Just a prediction, what do you think?
Will it be still English or we will see a different language? به نظر من چون انگلیسی در پیشرفت است شاید در انگلیسی بیشتر شود و میان زیادتر کشورها رو می‌بینیم که کم کم هم شروع کردن به انگلیسی استفاده کنن. زیادتر مثال هندوستان است که قبلا اردو که می‌زد حالا در زبانشان هم انگلیسی اضافه شده اونا حتی زبان رسمی خود رو انتخاب کردن. همه قسم در افغانستان و زیادتر کشورهای دیگه هستن که انگلیسی را زبان رسمی خود به شکل یعنی زیادتر کارهای رسمی خود به شکل در زبان انگلیسی می‌کنن. و این خودش نشان دهنده است که زبان انگلیسی پیشرفت بیشتر میکنه نسبت به دیگر زبان‌ها. Okay. Yes. به نظر من تا 20 سال آینده نظر به اینکه مثلا خود ما جامعه مثل افغانستان برای لوکال کانتنت میخوایم کار کنیم و داخل گلوبال مارکت کنیم نظر به این به نظر من تا 20 سال آینده نظر به اینکه کشورها ورنسشون بیشتر شاید کشورهای که از نظر تکنولوژی خوب خود پیشرفت بتن شاید لوکال کانتنت خود امپورتن ببینن و وارد بازار کنن و به نظر من تا 20 سال آینده شاید انگلیش اینقدر مروت نباشه. Okay. Yes, madam. به نظر من که زبان انگلیسی چرا که مفهم‌تر است و گرامرش خوب است برای همه میتونن یاد بگیرن و زبان‌های دیگه هم هست که مثل اسپانیایی و عربی است و در قدم نخست باید الفابت از روی یاد بگیرن چون یک ذره مشکل است برای دیگه کسا شاید درش کنه ولی انگلیسی زیادتر. Okay. Yes. به 18-20 سال گذشته اگر احصایه‌های مختلف راجع به غرب و شرق محاسبه کنیم و اکثریت می‌تونن کشورهای آسیایی تا بتونن خود به غرب برسونن. یکی از اونها مثلا چین است. و اگر به تکنولوژی آرتیفیشال اینتلیجنس یا هوش مصنوعی زیاد رشد کنه که برای دیگه مردم لوکال زبان‌ها فهمیدن دیتای چینی راحت بشه، یعنی هر کانتنتی که اونا میتونن به تمام زبان‌ها راحت و به درستی ترجمه شده بتونه امکان داره که مثلا چین نظر به نفوذی که داره شاید بیشترین کانتنت هم در آینده داشته. It's a very valid point. And now we'll ask this question: how many of you are software developers? Software development at a high profession میگیرین؟ مثلا okay. And how many of you are in networks, hardware? The reason why I'm asking this question is software one of the key areas to localize special content or the content bas mein the key reason is the market. Where am I making money? نقطه نظر هند و چین چرا مهم است که هر شخصی که لسان خود را در یک پروداکت ببینه هر چیزی که باشه مثلا از بسکیت گرفته و تا کامپیوتر هر چیز then you are more inclined to buy it زیادتر خوشتان میاد که رو بخرین. And this is one of the key reasons for today's economic dynamics. فیسبوک است 80% استعمال کنندگانشان از خارج از امریکا است. در جایی که است that's a different question. مثال تلفن است هند و چین one of the fastest هند مخصوصا is the fastest growing area که تلکام زیاد رو به رشد است، یعنی زیادتر مردم از تلکام استفاده میکنن یا آنلاین میاین و اینترنت هم در اونجا به فیصدی بسیار زیاد توسعه پیدا میکنه. ولی one of the key reason که اکثر مردم چرا آنلاین میشه کانتنت است، ویدیوز، لوکال ویدیوز. تیک تاک مثال یکی از کلانترین چیزی که امروز ما میبینیم که گروت میکنه، یعنی فیسبوک تا حد رسیده که یا یک اصطلاح استگنیشن استفاده میشه که در استارت شده. اما در حالی که تیک تاک در حالی است که هر سال حتی میگه بازار امروزی تیک تاک فکر کنم در یک کوارتر یا در یک سال بود میباشین 9 میلیارد دلار فایده کرد، در حالی که مثلا اوبر است، لیفت است یا we work with companies where they are in loss. They market, they are making money. In key reason, people are creating content, especially in India, China, and they are using it. دو بحث میشه، یک خوی نیست که شکل کانتنت تغییر میکنه، ویدیوهایی که شما استفاده میکنید با وجود که انگلیسی است، اما به یک دوستتان که مسیج روان میکنین او رو ما در انگلیسی روان نمیکنیم. ویدیو مسیج است و طبعا در لسان خود ماست. این artificial intelligence بحث کردیم، تکنولوژی تا حد رسیده که ویدیو تکست را پس اسکرایب، سابسکرایب و چی میگم رو پس به تکست تبدیل میکنه.
در این صورت ها we will see change in dynamics. لسان شاید تغییر کنه. اما دیگه باز یک بحث دیگه هم است که 95% لسان ها شاید از بین بره. یک ریسرچ یونسکو است که در تقریبا 7200 7100 خود امریکا 1000 لسان است in the world globally. تا آخر این قرن تا 21 50% لسان ها از بین میره. So whatever remaining, that's a different question. یعنی حال هم لسان هایی هستند که یک نفر صحبت میکنه بچه شوره نمیفهمه حتی. در بین خود مثال همی مردم های بزرگ سال که هستند خودشان همراه یکی دیگه در این صحبت میکنه مورادایش را میفهمه و این نیست که انگلیسی او را میخوره. That language which is dominant there مثال در پاکستان اردو است، در افغانستان داغور، در نورستان، در بدخشان لسان‌هایی است که در حال از بین رفتن است. If you take that to a digital world میگه در digital world 95% لسان‌هایی که هستند او از بین میره. کدامش میمانه او هم یک بحث جدا است و این هم مثال بحث عبرانی بود، لسان یا زبانی که یهودی‌ها صحبت میکنن. مثال از نقطه نظر مذهب که برای ما عربی است. لسان از بین رفته بود بر 2000 سال، almost 2000 سال. در 1956 بود فکر کنم یا 58 بود یا یک کمیته ساختن که ما لسان پس میخوایم زنده کنیم. در 12 سال یا 11 سال پس او زبان زنده شد. زنده طور شد که مکتبی ها ساختن، کانتین ساختن، خودشان زنده لسان پس به اصطلاحشان آمد، حروفش ساخته را برشان ساختن. امروز زبان رسمی اسرائیل است. So it's not something that a language dies and then it is there forever. Our discussion, why we are raising this point, is the key point is that you have, for example, لسان که بر شما رسیده یا مشکلی را که شما در لوکال کانتنت میتونید مطرح کنید نه در انگلیسی میشه نه در لسان دیگه میشه. لسان مادری خودش یک ارزشی داره و اگر نقطه نظر top 10 languages used online, English, Chinese, the key point is here. Look at the growth of it. Internet users growth 2000-2019. If you look at China here, if you look at Arabic here, or if you look at Russian here, these are the languages, they are growing very fast. نقطه نظر انگلیسی رو ببینید. انگلیسی, even if you look at these percentages, مثال Japanese as German, these are the languages which have the lowest growth rate in these years. لسان‌هایی هستند که مثال دیگر پیشرفت نمی‌کنند، لسان‌هایی هستند که در حال رکود است یا لسان‌هایی هستند که یک جای استاد شده. So you will see a change in languages و مخصوصاً از یک بحث دیگی هم است که نقطه نظر اقتصادی میگن که مرکز ثقل اقتصاد آن طرف چین روان است یا ایشیا پاسیفیک، ژاپن است، چین است، تایوان است، فیلیپین در ساحات میره و هند است دی طرف میره. So if you see there anyone who is economically dominant, his culture or their culture becomes dominant. یک وقت مثال هر کسی یا امپراتوری ها رو ببینین یا هر چیز که بود، اگر کس میخواست که با مرکز سیاسی نزدیک شود، you adapt their culture, you adapt their language. در هند ببینین مثال در هند اردو یک وقت زبان راج بود، زبان بادشاهی یا دربار بود. در مثال فارسی زبان دربار بود. با وجودی که نه در هند اردو زبان است و نه فارسی زبان است. هندی جداست، جدا بحث است. چی میشه یا مسلمان ها زیاد اردو تکلم میکنند. دلیلش چی بود که حاکمیت در دست یعنی مردم بود یا زبان استفاده میکرد. This is the numbers of millions of users. So if you look at the English users, they are 1 billion. If you look at Chinese, this number is fastest growing here. So یک بحث انگلیسی پیش رفتیم که انگلیسی مردمایی که زبانش مادریشان انگلیسی باشه بسیار کم است. انگلیسی را اکثریت مردمایی که قبول کردن بوده هند است. به اصطلاح اگر نقطه نظر تعداد ببینین
زیادترین کسی که تکلم به انگلیسی میکنه هند است و اما از نقطه نظری که زبان مادری کس در هند انگلیسی باش بسیار کم است. یک ممالک مثال امریکا است یا کانادا است انگلیس است یا شاید زبان ملی شاید انگلیسی باشه، فیلیپین است شاید زبان از نقطه نظر بگیرم، اما عموما زبان مادری کسی که انگلیسی باشه کم است. آهسته آهسته ما میبینیم که internet by itself is becoming dynamic. There is another point also on the importance of a language. Skype خود داریم میگه رو مسیجر کسی که 2 سال پیش باشه از واس while just asking the question. Skype خود داریم. Okay. دین دیومر معلومی که last month. Okay. دی Skype یک بحث دیگی است که یا Skype یک سافتور تست میکرد که مثال 2 نفری که صحبت میکنه و لسانهایشان مختلف باشه. You speak your own language و نفری Skype خودش artificial intelligence یا ترجمه میکنه و نفر به لسان خود میشنوه. یک لسان نیست. یا در ژاپن وقتی که 5G میآید today's مثال تلکام به طرف دیتا میره. Even voice data are traveling or transmitted as a data packets today. So if you look at the data, they say in a 5G ضرور نیست که کل مردم به یک لسان صحبت کنند. شما گپ میزنین همین خودی 5G یک بندویت هم داره میتونه که سپورت هم کنه in the background اون نفر به لسان خود گپتانه میشنوه و اتومات ترجمه میشه. So if you go with that speed شاید یک وقتی بیایی که لسان یا زبان خودش ارزش خود از دست بده. مهم نیست یک نفر زبان دیگری را یاد بگیره. یک زبان باشه، یک وسیله امرایش باشه و وسیله اتومات چی کنه است؟ اتومات که تحریک بطره یا ترجمهش کنه. اما مهم چی است؟ مهمی نیست که in a human growth لسان رول داره. ما او از صرف نظر کردن نمیتوانیم یا زود مثال نمیتوانیم که ignore a language. The importance of a language in a human development is there. Now there is a question that if you're not generating content, ایره من نمیگم که مثال بحثی ملامتی است یا بحثی یک بحثی است که ما انتقاد کنیم. یک بحث است که مثال مردمای میگه که اگر شما از وسیله استفاده میکنین اینترنت است یا دیگه وسایل است و کانتنت خودتان جنریت نمیکنین چرا باید از دیگرها استفاده کنین؟ موضوع اینتלקچوال پراپرتی رایت یا کاپی رایت کلان بحث است که یک نفر از کتاب نوشته میکنه و این مملکت ما کسایی دیدیم که کتاب PDF آنلاین دانلود کرده، کتاب رو به ورش کنورت کرده، نام خود تغییر داده، کتاب رو نام خود چاپ کرده. صحیح. So in those cases the key question is a moral question. که شما وقتی که از کاپی رایت بحث میکنیم it's our intention یا لسان است یا زبان است و شما رسیده از اجدادتان چرا ما اختیار یا تصمیم نمیگیریم که لسان به اولاد خود برسانیم؟ به اولاد نیم، به اولاد خود مثال 50 سال 60 سال بعد. Globally there is a tendency که 1% مردم آنلاین و کانتنت جنریت میکنند. تنها ما نیستیم globally. وجده 1%، 8%، 7% خب فرق میکنه. کسایی هستن که دو کانتنت یک کانتریبیوشن میکنه یا انتقاد میکنه، اصلاحش میکنه، یک نظر میکنه چیزاست و دیگهش 90% یا 92% مردم هستن که هر چی دیگهش آمد استفاده میکنه دیگه در کسیش نیست. What we are trying here is try to be in that 1%. Generate content و ما شخصا زیادتر طرفدار فیسبوک نیستم. دلیل چی است؟ دلیل دیتایی که جنریت میکنیم ملکیت شما نیست. have a blog وبسایت بسازین، بلاگ بسازین، دو جنریت کنین and then share it on the Facebook. کس دوم چی نیست، مشکل نداره. مهم چی است؟ مهم وقتی که اینترنت یا اکوهد این وقتی پرایویسی یا او سر بحث سر مثال دموکراسی و چی باشه دو یک بحث مهم این است که فیسبوک میخواست they should have a parallel internet. یعنی یک پلان داشتن که کل مردم باید فیسبوک استفاده کنه و دیگه اینترنت باید نباشه. هر کس که بیای فیسبوک استفاده کنه خب ما برات خبر هم میدیم، ویدیو هم هست، دوستای هم هست، شما چرا دیگه وبسایت ضرورت دارید؟ کلانترین جنجال باز دو چی بود که چیزی که وا میخواست رو نشان بتامور برای نشان میداد. مشکل این نیست که یک آدم نفهمه، مشکل نیست که آدم میتونه بفهمه مثل که می
خیر می یک نفر که در راه مستقیم تان چی اسب تانگه میگه چی میگه در مو راه بری بیای میگه اون مشکل ترین زندگی است. You don't listen to others' opinion, and that is one of the key reasons that Facebook is doing to the people. The Facebook شنیدی می تو گپ شده ولی خب آدم چی بگه که اعتبار فیسبوک کی داره. یا مثال فلانکی شیر کرد که شاید دیگر درست باشه، یک خبر دروغ میاد 50 دفعه شیر میشه and by the end of the day you discover this is not true. Whenever we talk about content, یعنی هدف ما چی است که شما از نقطه نظر خود یک چیز مطرح کنید and then try to reach this point or discuss it with others. The types of content may be anything, forums, presentations, blogs, chat rooms, even in some cases خودی مسنجرهایی که شما صحبت میکنین و شاید وظیفه برین یک وقت وظیفه بگیرین یا شاید بسیار دوستا وظایف داشته باشن. 12 دقیقه دیگه وقت داریم. Hiwadpal شاید سوالم داشته باشیم. صحیح. We will finish it up on time. یک بحثی که مهم چی است؟ مهم این است که if you use official channel مثال فیسبوک است یا چیزایی که در دفاتر رسمی استفاده میکنید، خود دفتر شاید بتونه که حق داشته باشه شما کانتنت شما رو ببینه یا از امی مسنجرهایتان بند کنه ببینه. Okay, then there is also, this is the key point. There is a point that you may either have to generate a content or you may either have to consume someone else's content. هدف از خود جنریشن چیست؟ هدف اینی است که مثال فیلم های هندی است. So we all watch it here. یا ما هند از نقطه نظر فیلم هایش میشناسیم. یا انگلیسی است. بسیار دوستا فیلم های انگلیسی رو میبینن. خودش یک تاثیر داره. کانتنت یا خود ما جنریت میکنیم یا بدبختی نیست که هر کس که افغانستان خارج بره یا انتحاری است میگه یا بیسواد است و یا حتما دزد است. مثال بسیار بهترم. This is the image that the media is portraying there. یا یک بحث یک وقت خسته بود که مثال حقوق اقلیت است، حقوق اطفال است یا حقوق زن است. و یک دلیلی که بسیار زیاد بحث مطرح میشه از این طریق دولت میتونه پیسه پیدا کنه، فاندریزینگ میکنه در غرب. هر چقدر که ما بدنام باشیم کسایی که دیگه به نام کمک بیایه ساعتشان تیر است و مولاد یک مملکت میریم دینی و است. صحیح است مشکلات هست اما this is the media that is portraying us like this. So that's the first point, that either you generate your own content or you consume someone else's content. The second point is صحیح growth improves content است. We spend a lot of resources in these past 2 decades on the infrastructure. در افغانستان میبینید وزیر مخابرات است یا وزارت مخابرات است یا بدون حال دیگه چیز نمیفهمند. صبح میخیزی والا 2 میلیون و 20 میلیون مردم سیم کارت داره. دیگه کابل تلفن کار نمیکنه. 3G 4G یا که اعلان میکنم you open it up and there are certain services. Apart from this nothing is working. یا میگه که ما سپیدی ماینه خزیات است. دیگه پوینت شما را گرفته و سرور خود مثال پلچرخی مانده میگه این سپید رو به سلطان میفروشن. ولی دیگه خود چیزی نیست وقتی دیگه وبسایت اکسس میکنه در خارج است. Give me that figure. So that's one of the area of growth. و کانتنت ضرور نیست که تنهایی چی باشه، لسان باشه. You develop software, you make software, so basically you can look at it and see that how I can change it as a business opportunity there. English will be a dominant language in the near future. Video content is popular. The more people connected, the more they would want more content. هر چقدر که دیگه از دلیلی که امروز خیلی زیاد بازار داره کلامترین دلیل چیست که زیاد مردم کانکت میشه. So if they are connected, they will have more content localized to them. دهقان است مثال وقتی که دهقان کانکت میشه they see videos. We practiced است بسیار زیاد روایت شده. They send them videos that how for example یک کاشتکاری چه قسم میشه، یک چیز چه قسم کاشت میکنه، یک چیز چه قسم مثال پیاز است، دیگه چیزاست. There are videos online you can see that. And that's the key point, that everyone if they want to they can generate content. And it's not an option, they should.
I would, if Dakhili Ruz, if you think about it, have a blog. ضرور نیست که مردم بخوانه بوده. Do it within your own group. Put it online. هر قسمی که شما راحت احساس می‌کنید. ضرور نیست منم خودتان باشه. منم دیگه نفر بسازیم. But try to generate content there. Then there is also a question of definition of local. Religion plays a role. برای ما شاید مذهب هم یک شکل لوکال داشته باشه. که مسلمان هستیم و we feel connected with another human based on that. Then content generation, who can generate it, how online is it possible to do it? Well, the key point here is that the more content you generate, the more self-confident you become. یک ساحه است که امروز ضروری نام یاد میگیرد. Start it, ضرور نیست که بسیار خوب باشه, but probably after 10 years you become very good in it. So, any questions? سوال پختنه. مهربانی. ممنون هیوادپال صاحب. جالب لیکچر وایي. یو مسله چې ما سره په ذهن کې ده، تاسو وایئ چې د دې لپاره چې local content support سي باید موږ لیکل وکړو. So we should have blog and we should write in local language. په آی ټي کې یوه ستونزه چې له پخوا نه موږ لرو هغه د لغاتو نشتون ده یا vocabulary چې موږ لرو د آی ټي مسایل لپاره. یو وخت ننګرهار پوهنتون کې موږ د زرغون صاحب به یاد سي هلته ډراپ ډاون لیست ته خلکو ژباړن لیست ویلې او نور شیان یې هم همداسې ترجمه کړي وو. نو ډېر شیان داسې راځي، ډېر څیزونه داسې راځي چې موږ ریپلیسمنټ نه لرو هغه لپاره په پښتو کې یا په دري کې. So what should we do with these words and these things? مهم ټکی د شروع نه دی. لکه اوس داسې فکر وکړئ که دا بحث موږ نن کوو چې ټکنالوژي نوې راغله، اوس په دې ملک کې ژورنالیزم دی، مثال د امان الله خان د وخت نه چې اوله جریده چاپ شوې وه دا و. دلته بدبختي دا ده چې په څه چې اسانه خلک هغې ته لاس اچوي. هغه وخت کتابونه چې ولیکي هغه فارسي یا هغه عربي یا هغه ژبه چې هغوی استفاده کړې هغه هېڅ افغاني نه وه. او دلیل یې دا نه و چې دا دوی دغه ته علم او دا شی، دلیل یې دا و چې دا د اسانه مړۍ چې هلته یې کې ښه ښکاري. خبر د بل ځای نه راواخله دلته یې ورته رسول. The key point I'm trying to make here is you will start somewhere. د یو ځای نه یې شروع کړئ. ضرور نه دی اوس همدا ژبه د اصطلاح چې اصطلاح په قبلېدو باندې مخکې ځي. یو ټکی چې خلک یې قبول کړي زموږ په دې ژبه کې هم ډېره عربي ده. که د عربي مطالعه چې ډېره ژبه عربي ده یا ډېرې ژبې د دري نه یا فارسي، دا ژبې خپله تاثیر مني د یو بل نه. حتی داسې اصطلاحات شته چې د عربي نه انګلیسي ته تلي، د انګلیسي نه عربي ته تلي، د پښتو نه به ځینې اصطلاحات نورو ژبو ته تلي. دا خو د استعمال پورې ده چې اوس دې ځای کې یو بوټی پیدا کېږي او هغه بوټی په مثال په هرات کې نه وي، نو طبعا هغوی به ورته اصطلاح نه لري، ته به ورته لرې. نو کله چې دا ملي کېږي ته دا اصطلاح خپل هلته یې دغه کوي. نو my recommendation would be to start somewhere. Even use a drop list. دا ډراپ لیست استفاده کوئ چې یو وخت یې چا فکر وکړو چې دې لپاره زه بل ټکي استفاده کوم، بیا هغه وخت یې ورسره کولی شي بل استفاده کوم. Any more questions? Okay, ډېره مننه. Thank you presentation for